سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. مرضیه هستم با یه ویدیوی دیگه در رابطه با مهاجرت و ویزا در خدمتتون. ویدیویی که الان میخوام براتون درست کنم در رابطه با ویزاهای قانونیه که شما از چه طریقایی میتونید ویزای قانونی بگیرید و وارد کشورهای دیگه بشید. حالا فرق نمیکنه کشورهای حوزه خلیج فارس، اروپایی، آمریکای، کانادایی. من فقط در مورد ویزاها میخوام بگم. این مسئله دومی که میخوام در رابطه با حرف بزنم، من یه کلیپ گذاشتم، کلیپ قبلی، لینکشو میذارم این بالا میتونید ببینید. کلیپ قبلی من یه چند تا مسئله رو نه که اشتباه گفته بودم، قانونا عوض شده و قانون جدید بهش خورده و من میخواستم سعی کنم توی این کلیپ درستش کنم. یه مسئله که من توی کلیپ قبلی در موردش صحبت کردم در رابطه با هزینه ازدواج الحاقی، نه، هزینه ویزای ازدواجی بود که بهتون گفتم که 36,000 تاست. الان که رفتم، یعنی بعد که رفتم چیز کردم، دیدم که 29,000 تا تصویب شده، یعنی 29,000 پوند. اون 38,000 تا قانونی بود که دولت گذاشته بود ولی تصویب نشد. بعد من توی کلیپ گفتم که باید خونه داشته باشه کسی که میخواد کسی رو به خودش الحاق کنه، ازدواج کنه، بیاره. ولی منظور من از خونه داشتن خونه خریدن نبود. من بعدش مثلا که دو نفر از دوستان گفتن که خب این خونه خریدن خیلی هزینه‌اش بالاست، ولی من منظورم خونه خریدن نبود. اینی که اون کسی که میخواد برای شما ویزای ازدواجی در بیاره، ویزای ازدواجی بگیره، باید خونه رو داشته باشه. یه خونه اجاره ای، اصلا نیاز نیست حتما اینو بخره، یه خونه اجاره کنه و جای زندگی داشته باشه. منظورم این بود. سفید کار کنه، به دولت تکس بده و بتونه اون پارتنرش رو بیاره و هیچ ساپورتی خودش و اون پارتنرش از دولت نباید بگیرن. یعنی خودش که نباید تو 6 ماه قبل از اقدام برای ویزا ساپورت بگیره از دولت. بعد که اون پارتنرش هم میاره، پارتنرش هم هیچ ساپورتی از دولت نمیگیره، بهش تعلق نمیگیره. یکی در مورد ویزای همون کار، جاب آفری. کمپانی که برای شما میخواد ویزای جاب آفری در بیاره، باید اول شما به اون کمپانی ثابت کنید کسی که میخواید براش ویزا بگیرید بیارید رو نمیتونید اینجا اون شخص رو پیدا کنید، یعنی کسی که به دردتون بخوره رو اینجا پیدا کنید. یه چیز دیگه که در مورد کسایی که ویزا میگیرن میان قانونی توی کشور دیگه و نمیرنشون، مثلا به هر دلیلی بر نمیگردن، اینا باید یه دلیل قانع کننده برای دولت داشته باشن که میخوان برنگردن. مثلا بگن به این دلیل قانع کننده، حالا میتونه بیماری باشه یا حالا هر چیز دیگه، من به این دلیل بر نمیگردم، ولی باید حتما دلیل قانع کننده داشته باشید. یه چیز دیگه هم که بود در مورد قانون اثر انگشت. بچه، قانون اثر انگشت تو انگلیس خیلی عوض شده، خیلی زیاد. قبلا اینجوری بود که هر کس که اثر انگشت داشت برمیگردوندنش توی کشور اروپا، حالا کشور قبلی که اثر انگشت مثلا داره. مثلا طرف تو اتریش اثر انگشت میخورد، اینا مثلا احتمال اینی که برگردونن دیپورت کنن کشور اتریش زیاد بود. ولی از زمانی که انگلیس قانون برکزیت رو انجام داد و برکزیت شد، این قانون عوض شده در مورد انگلیس و در مورد کشور اروپایی نه، هنوز سر جاشه. اونو حتما یه قسمت مفصل درست میکنم براش در مورد رواندا و این قانون اثر انگشت کامل توضیح میدم که در جریان باشید. خب، مرسی که اول تا اینجا با من بودید. بچه ها لایک، سابسکرایب، کامنت یادتون نره. خیلی زحمت میکشم برای این برنامه، الکی نه، خدای زحمت میکشم دیگه، به حد خودم. واقعا توقع دارم که لایک و کامنت کنید دیگه، حداقل این همکاری رو با من بکنید. بچه، ما برای ویزاهای قانونی چند تا راه داریم که حالا نسبت به کشورهای مختلف فرقی نمیکنه. ما این چند تا ویزا رو داریم، ولی اینکه به شما این ویزاها تعلق بگیره یا نگیره، یکی به سیاست‌های کشوری که توش هستید داره ارتباط داره، یعنی ایران. یکی به سیاست‌های کشوری که میخواد اون مقصد هستش، یعنی حالا هر کشوری که میخواد در موردش ویزا بگیرید برمیگرده که آیا این ویزا رو به مثلا ما ایرانی‌ها بدن یا نه. متاسفانه خیلی سخت دارن برای ایرانی‌ها ویزا در میارن و انشالله که بتونید یکیشو بگیرید. یکی ویزای تحصیلیه
که سطح زبان خیلی توی این ویزا مهمه. یعنی شما باید سطح زبانتون به اون سطحی که میخواین توش درس بخونید تحصیل کنید مثلا مهمه. یکی مثلا برای دانشجوها در حد دانشگاه، برای اونایی که مثلا حالا میخوان سطح‌های پایین‌تر اقدام کنن یا بالاتر، در همون سطح باید زبانتون خوب باشه و حتما کورس‌های زبان رو گذرونده باشید. یعنی این خیلی مهمه. یعنی حتی از شما امتحان میگیرن برای زبانتون. و یه سری کشورام هست که شما کورس زبان رو تو خود همون کشور میگذرونید. یعنی مثلا شما میخواید برید آلمان، باید کورس زبان آلمانی رو بگذرونید. حالا این حتما مهمه که زبان اون کشور رو بلد باشید. دومین ویزای توریستیه که کوتاه مدته. یعنی به شما ویزای بلند مدت نمیدن. یه ویزای کوتاه مدته که از طریق اون میتونید به یه کشور، حالا کشور مقصد برید و چیز بشه اونجا. مثلا اروپا ویزای شینگن رو داره. یه راه هست که یه سری کشورها هستن مثل کانادا، احتمالش هست که شما بتونید ویزای کوتاه مدت رو به بلند مدت تغییر بدید. ولی خیلی کشورها هم هستن نه، شما هر اون تایمی رو که بهتون به اجازه ویزا دادن باید بعدش برگردید. ویزای ثبت شرکت و سرمایه گذاریه که نسبت به نیازهای اون کشوری که توش میخواین سرمایه گذاری کنید یا ثبت شرکت کنید نسبت به اون بهتون تعلق میگیره. یه مسئله دیگه که من تو ویدیوی قبلی گفتم، من اونجا ازدواجی و الحاق رو گفتم. اینا دو تا ویزای متفاوته. ازدواجی اونه که مثلا شما با یکی ازدواج میکنید، پارتنرتون رو میارید تو اون کشوری که هستید. الحاقی اونه که شما از قبل اسم اون پارتنرتون رو دادین، مثلا یه پارتنری دارید توی ایران، میاد کشور حالا مقصدتون اقامت رو میگیرید، اقدام میکنید، اونو میارید. این میشه ازدواجی. الحاقی که به اون شخص ملحق میشه و این دوتا متفاوته. پیوستن باز مثل همونه دیگه. شما مثلا فامیل درجه یک یا حالا مثلا درجه یک، البته خیلی وقته که به کسی این ویزا رو نمیدن، مثل بچه‌تون و اینا، مثلا فرزندتون رو میتونین پیوست کنید به خودتون و براش ویزا بگیرید. اونم زیر 18 سال البته، یا خانمتون. ویزای صلاحیت شغلی رو داریم. ویزای صلاحیت شغلی اینه که شما نسبت به اون شغلی که دارین صلاحیت پیدا میکنید که توی یک کشور مثلا بهتون ویزا بدن، مثل پزشک، حالا خلبان، پرستار. خب خیلی شغلایی هستن که مثلا اینجوری هستن شما میتونید در موردش اقدام کنید و توی یک کشور ویزا بگیرید. البته به اون کشوری هم که میخواید ویزا بگیرید مربوط میشه و اینکه چقدر به اون شغلی که شما دارید نیازمند باشه. و یه سری شغلای فنی حرفه‌ای هم هست که شما مدرکش رو داشته باشید، فنی حرفه‌ای، میتونید از طریقش اقدام کنید برای ویزا. بعضی از کشورها مثلا عمان اینو قبول میکنن و ویزا میدن. ویزای دیگه ویزای درمانیه که برای مدارک، برای کسایی که مشکل پزشکی دارن، عملی میخوان انجام بدن و اینا، برای اوناست. و ما داریم کسایی که با ویزای پزشکی اومدن و بعد تصمیم گرفتن که اینجا بمونن و اعلام پناهندگی کنن. اتفاقا به زودی یه نفر، یکی از کسایی که اینجوری اومده رو من میارم باش مصاحبه میکنم و ببینید حالا اون شرایطش چجوریه، شاید به درد کسی بخوره. یه ویزای دیگه داریم، جاب آفری هستش که شما تو زمینه شغلیتون اقدام میکنید برای ویزای جاب آفری و حتما باید زمینه تحصیلیتون و شغلی که دارید در موردش کار میکنید یکی باشه که به شما ویزای جاب آفری بدن و بتونید توی کشور اینو داشته باشید. ولی بازم این به اون کشوری که در مورد کشور مقصدتون خیلی مهمه، برمیگرده به اون که آیا این شغل و این حرفه رو نیاز داشته باشه یا نه. یه ویزای دیگه هست، جاب سیکر هستش. اون چجوریه؟ اون میگه که به شما
ویزا میده که بتونید برید تو اون کشور و قرارداد، وقتی که رفتید تازه قرارداد کاری رو ببندید. یعنی شما خودتون رفتین توی کشوری به صورت غیر قانونی، حالا یا اصلا قانونی، مثلا طرف ویزا گرفته، ویزا شینگل گرفته، بعد میره با یه کشور، با یه کمپانی توی اون کشور قرارداد میبنده که من مثلا توی این زمینه برای تو کار میکنم. طبق اون قرارداد اینا بهش طبق اون مثلا شغلی که داره براش قرارداد تنظیم میکنن و بهش ویزا میدن و میتونه مثلا کار کنه اونجا. مثلا الان بچه ویزا در آوردن به اینکه کدوم کشورم زندگی میکنی خیلی برمیگرده. الان بچه‌هایی که مثلا کسایی هستن اینجا دارن کار میکنن از اروپا اومدن، اروپا شرقی، اونا مثلا اصلا اذیت نمیشن، خیلی راحت ویزای کار میگیرن، میان اینجا کار میکنن، برمیگردن کشورشون. ولی برای ما که از ایران میخوایم بیاین یه مقداری سخت میگیرن دیگه متاسفانه. ارتباط کشور مبدأ و مقصد خیلی مهمه. خیلی مهمه که شما ویزای کشوری رو که میخواین در بیارین. الان مثلا آمریکا خیلی سخت میگیره ولی مثلا خیلی از کشورها راحت ویزا در میارن. دومین مسئله ای که خیلی مهمه نیاز اون کشور مقصده که چقدر نیاز داره به شما، حالا نسبت به حرفتون، نسبت به تحصیلاتتون، به هر چیزی. این خیلی مهمه. این دومین مسئله است. اینکه سومیش این که شما کدوم یکی از این شرایط رو داشته باشید. یعنی شما باید بشینید شرایطتون رو بسنجید، حرفتون، زمینه تحصیلیتون، اینا رو در نظر بگیرید و طبق همون کشور مقصدتون رو انتخاب کنید و بعد برید قانوناش رو ببینید و اینکه به چه کارهایی نیاز داره، به چه حرفایی نیاز داره. هر کدوم که به شما خورد اقدام کنید برای ویزا. امیدوارم هر کدومتون میخواید اقدام کنید، به هر دلیلی مهاجرت کنید، موفق باشید تو این زمینه. بچه پس شد ویزای تحصیلی، ویزای هنری. ویزای هنری و ورزشی هم بچه بود. من الان دیدم گفتم بهتون بگم. ویزای هنری ورزشی اینجوریه که شما اگه در سطح بین المللی حتی یک دونه مدال داشته باشید میتونید اقدام کنید برای ویزای هنری یا ورزشی. البته هنری یه زمینه دیگه است ولی این دوتا هم بهشون، به کسایی که حالا مدال طلا دارن یا چیز تو زمینای هنری چیزی دارن، مدرکی چیزی دارن، میتونن اقدام کنن برای ویزا. پس شد ویزای تحصیلی، ویزای هنری و ورزشی، ویزای توریستی، ثبت شرکت و سرمایه گذاری، ویزای الحاق و پیوست، ویزای صلاحیت شغلی، ویزای کاری یا همون جاب آفری و ویزای جاب سیکر. ویزای پزشکی هم یادم رفت بگم و ویزای پزشکی. اینا ویزاهایی هست که شما میتونید از طریق قانونی به هر کشوری که خواستید که نه در نظر گرفتن اون شرایطی که گفتم اقدام کنید برای ویزا. بچه امیدوارم موفق باشید و این برنامه به دردتون خورده باشه. ولی من حتما همه این ویزاهایی که گفتم و کسایی که اومدن از طریقشون میارم که توضیحات بیشتر بدن و برای هر کدوم کلیپ جدا درست میکنم. اگه دوست دارید بگید که این کار بکنم و هر کدوم از ویزاهایی که بیشتر دوست دارید و من ببینم متقاضی بیشتری داره، خب قطعا زودتر درست میکنم. امیدوارم به دردتون خورده باشه. امیدوارم که هر جا هستید موفق باشید. دوستتون دارم. خداحافظ.